12 مارس 2004 خانواده وسن داشتن اسباب اساسیشون رو جمع می‌کردن که از فرزنو برن به واشنگتن. حوالی ظهر بود که دوتا خانم اومدن در خونه و شروع کردن به سرصدا کردن. سرصدای اون دوتا خانم انقدر زیاد بود که همسایه‌ها ریختن توی کوچه تا اینکه یک نفر زنگ زد به پلیس. چند تا افسر پلیس اومدن اونجا و اومدن سمت اون دوتا خانم که ببینن مشکلشون چیه و واسه چی دارن این همه داد و فریاد میکنن. یه چیزی هولوش نیم ساعت بعد صدای تیراندازی از توی خونه شنیده شد. پشت صدای تیراندازی هم یه خانم شروع کرد به جیغ زدن. اون افسرهای پلیس نمیدونستن که وقتی برن داخل اون خونه قراره با جسد 9 تن از اعضای خانواده وسن روبرو بشن. اول سلام، دوم اینکه این چیزایی که الان دارید توی گوش من میبینید این چیزای نارنجی گوشگیره، به خاطر اینکه صدای همسایه‌ها خیلی اذیتم میکنه. سر صدا میکنن، گردنم نمیگیرن. دیگه نمیدونم واقعا باید چیکار کنم. شما راه حلی دارید واسه صدای همسایه‌های بی‌ملاحظه حتما بهم بگید. امروز میخوایم در مورد پرونده‌ای صحبت بکنیم که خیلی معروف نیست. پرونده مارکس وسن، فردی که ادعا میکرد مسیحه و بجز اینکه ادعا میکرد عیسی مسیحه، ادعا میکرد که عیسی مسیح در واقع خوناشام بوده. بنجامین و کری وسن 22 آگوست 1946 یه پسر به اسم مارکس را به دنیا آوردن. به جز مارکس 3 تا بچه دیگه هم داشتن. مارکس بچه بزرگتر بود. خانواده وسن پیرو مذهب ادونتیسم روز هفتم بودن. ادونتیست ها بهشون میگن. اسم مذهبشون هم ادونتیسمه که یکی از شاخه های مسیحیت در واقع پروتستان هستن که به ظهور مسیح خیلی معتقدن. پدر و مادر مارکس شدیداً مذهبی بودن. مادرش کری از اونایی بود که توی خونه مراسم دعاخونی برگزار میکرد. همسایه‌ها رو میآورد توی خونه، با هم دیگه انجیل میخوندن. مثل همون کلاس قرآنای خودمون بعضی از خانم‌ها خب از این مراسم توی خونه برگزار میکنن. ولی مادر مارکس به شدت، یعنی به صورت خیلی افراطی، آدم مذهبی بود. این کلاس‌ها گاهی وقتا ساعت‌ها و حتی روزها طول میکشید. نه اینکه مثلا بگم یک کلاس چندین روز ادامه داشت. منظور از این بابت که خب امروز اومدید، فردا هم بیاید، پس فردا هم بیاید. تقریبا هر روز برگزار می‌شدن این کلاس‌ها. تمام بچه‌های خانواده هم موظف بودن که توی کلاس‌ها شرکت بکنن. من جمله مارکس که خب بزرگترین بچه بود و حتما باید حضور داشته باشه توی این کلاس‌ها. بعضی وقتا بچه‌ها خب خسته می‌شدن دیگه از این اجبار، از اینکه مجبور بودن یه جاهای شرکت بکنن که اصلا نمی‌فهمیدن داستان چیه، چون بعضیشون خب کوچیک بودن، میومدن سر کلاس هم می‌نشستن. اگه بچه‌ها همکاری نمی‌کردن، اگه اذیت می‌کردن، اگه می‌خواستن از زیر این کلاس‌ها در برن، اگه می‌خواستن بپیچونن، خانواده بدجور تنبیهشون می‌کردن. کری و بنجامین حتی بعضی وقتا با کابل برق بچه‌ها رو کتک می‌زدن. پدر مارکس دائم الخمر بود. مرتب الکل می‌خورد. خب آدمایی که الکل می‌خورن اعصاب درست حسابی ندارن. اکثرا هم خب دست بزن دارن. پدر مارکس هم همینطور بود. هم بچه‌هاشو خیلی کتک می‌زد، هم بعضی وقتا زنش رو می‌زد. یه سری منابع میگن که پدر مارکس به بچه‌های خودش، یعنی به دختراش، دسترازی هم میکرده. این 100% تایید نشده، ولی خب توی چند تا از منابعی که حداقل من خوندم در مورد این موضوع صحبت شده. البته اگه بخوایم بگیم که خب شاید شایعه باشه، شاید درست نباشه، لازمه که یه موضوعی رو واسهتون تعریف کنم که بیشتر پی میبرید به این که نه تنها این خانواده کلا عجیبه، بلکه کلا پدر مارکس اصلا آدم درست حسابی نیست. پدر مارکس سالیان سال با پسر خاله خودش رابطه داشت. خب کلا توی آمریکا اینکه با کازنت، یعنی با پسر خاله، دختر عمه، حتی دختر خاله، هر چی رابطه داشته باشی، خب اصلا چیز خوبی نیست. به چشم زنا نگاش میکنن، میگن که انگار با محرم خودت رابطه داری. بعد جدای از این که با کازن خودش رابطه داشت، کازنش از نوع پسر بود. یعنی انگار پدرش خب انگار بایسکشوال بود دیگه، هم با زن خودش رابطه داشت، هم با پسر خالش. چندین سال با پسر خاله خودش رابطه داشت تا اینکه بالاخره یه روز کلا خانواده‌اش رو ول میکنه و با پسر خالش فرار میکنه. میره، خوب دوراشو میزنه، یه 10 سالی میگذره، بعد 10 سال برمیگرده خونه. انگار که مثلا هیچ اتفاقی نیفتاده، انگار که مثلا حالا یه شیطونی کوچولویی کرده، انگار نه انگار که هم با محرم خودش و هم با یک آقا توی تمام این سالها در تماس بوده و حتی یه حالی هم از بچهای خودش نپرسیده. اوایل دهه 60 بود که خانواده به کالیفرنیا مهاجرت کردن و مارکس اونجا دبیرستان میرفت. خب تصور کنید توی دبیرستانی که همه با لباسای عادی میرن، با تیشرت و شلوار جین و اینجور چیزا، مارکس هر روز صبح به صبح با کت شلوار کراوات میرفت. خب نشون میده که خیلی آدمی بوده که به ظاهرش میرسیده دیگه، ولی در کنار همه اون آدمایی که اون تیپی بودن، تیپای اسپورت و ساده، مارکس خیلی عجیب غریب به نظر میرسید.
به خاطر همینم همه دستش مینداختن، اذیتش میکردن، تیپشو مسخره میکردن. ولی مارکس اصلا هیچی نمیگفت. یعنی از این بچه‌هایی نبود که درگیر بشه، بخواد داد و فریاد را بندازه یا دعوا درست بکنه. حالا اصلا کلا چرا این تیپی میرفت مدرسه؟ نه که اصلا فکر کنید مارکس آدمی بوده که خیلی شیک و پیک و اتو کشیده بوده. اینم برمیگرده به همون عقاید مذهبیشون، به خاطر اینکه مادرش مجبورش میکرد اینجوری بره. میگفت چون ما آدمای خیلی مثلا خوبی هستیم، آدمای مذهبی هستیم، باید هر جا که حاضر میشیم درست حسابی با لباس خیلی خوب حاضر بشیم. یعنی حتی توی لباس پوشیدنش هم انقدر سختگیری میکردن که هر روز اینجوری میرفت، هر روز هم مسخره میشد، ولی حاضر نمیشد که تیپ و استایلش رو مطابق با بچهای مدرسه بکنه. خیلی هم مواد مصرف نمیکنن، خیلی هم مشروب نمیخورن، ولی خب حداقل در حد تفریحی شاید همه یکی یه بار یه چیزایی رو امتحان بکنن. ولی مارکس هیچ وقت حتی در حد تفریح هم لب به هیچ چیزی نزد. نه هیچ وقت مواد مصرف کرد، نه مشروب خورد، هیچ وقت. یعنی خب شاید بعضیا دوست نداشته باشن، من خودم واقعا اینجوریم، خودم نه مشروب میخورم نه مواد مخدر مصرف میکنم، خیلی ممکنه اینجوری باشن. ولی دلایل مارکس اینجور نبود که مثلا بیاد بشینه بگه که آره من به فلان دلیل این کارو نمیکنم، من دوست ندارم، من علاقه ندارم. حتی این کار هم، این ترس از مواد مصرف کردن یا مشروب خوردنش هم فقط به خاطر خانواده‌اش بود، به خاطر سختگیری‌های اونا، به خاطر اینکه انقدر میترسید اگر حتی در حد تست هم بخواد این چیزا رو امتحان بکنه باعث سرفکندگی خانواده‌اش بشه. مارکس همیشه موهاشو مثل سربازای آمریکایی کوتاه میکرد، کوتاه، همیشه اونجوری میرفت مدرسه. توی مدرسه هم خیلی تلاش میکرد که درساش خوب باشه. از نظر بهره هوشی، از نظر IQ نمیگم خیلی بالا بوده، ولی هیچ مشکلی هم واقعا نداشته. مارکس یه دانش آموز خیلی معمولی و خیلی نرمال بود. ولی خب به هر حال با وجود تلاش‌های زیادی که کرد نتونست دیپلمشو بگیره. موقعی که دیگه دبیرستانش رو تموم کرد نمراتش اونقدر خوب نبود که بتونه توی جشن فارغ التحصیلی شرکت بکنه. ولی به خاطر اینکه بچه دردسرسازی نبود، همیشه سرش پایین بود، هر موقع هم اذیتش میکردن، صداش در نمیومد، مدیر بهش اجازه داد که استثناً مارکس توی جشن فارغ التحصیلی مدرسه شرکت بکنه. مارکس علاقه خیلی شدیدی به قطار داشت. انواع و اقسام قطارهای برقی مختلف رو توی خونه داشت. همش باشون بازی میکرد. حتی وقتی که خیلی سنش هم رفته بود بالاتر، مثلا 15 16 ساله بود و دیگه بچه‌هایی که 15 16 ساله هستن با اسباب بازی نمیکنن، ولی مارکس همچنان عشقش به قطار تو وجودش بود. قطاراشو میچید دور خودش و باشون بازی میکرد. فک و فامیلاشون تعریف میکنن که مارکس کلا دوست داشت همش توی خونه بشینه، با قطاراش بازی بکنه. آدم ساکتی هم بود. خیلی با بقیه صحبت نمیکرد. البته در این حال بچه خونگرم و مهربونی بود، اونجوری که بقیه توصیفش کردن. و آره در کنار اینا میگن که مارکس دوست داشت بشینه توی خونه با قطاراش بازی کنه و از خونه بیرون نره که یه وقت مواد مصرف نکنه و مشروب نخوره. البته مارکس از موقعی که دیگه دست چپ و راستش رو از هم تشخیص داد اینجور نبود که فقط عاشق قطار باشه. مارکس به یه چیز دیگه هم خیلی علاقه داشت. از سنی خیلی کم، از همون سنی که خب همه جا با کت شلوار تردد میکرد، عادت داشت که بچه‌ها رو دور خودش جمع کنه، نقش یک سخنران رو بازی بکنه. بهشون میگن پریچر، یعنی پریچ بکنه واسهشون، سخنرانی بکنه واسهشون. بعد عجیبه که با وجود اینکه درسش معمولی بود، با وجود اینکه اجتماعی نبود، اما دایره لغات خیلی بالایی داشت. البته نه اینکه بگم آدم خیلی باسوادی بوده، آدم پری بوده. شاید فکر میکنم اینجور بوده که چیزایی که بقیه میگفتن رو تقلید میکرده. حتی عادت داشت واسه مکالمات روزمره هم از کلمه‌های خیلی قلمبه به سلمبه استفاده بکنه که فکر میکنم میخواسته خودنمایی بکنه. و خب از طرفی فکر میکرد که کلا آدم تاثیرگذاریه. فکر میکرد با این سخنرانیاش، با وجود اینکه داشت واسه چند تا بچه قد و نیم قد صحبت میکرد، ولی فکر میکرد که وای عجب تأثیری داره روی اونا میذاره. سال 1966 موقعی که 20 سالش بود به ارتش ملحق شد. دیگه اسم ارتش که میاد تن و بدنمون میلرزه، واقعا گوشت تنمون آب میشه. میدونیم که بعدش قراره چه اتفاقایی بیفته. اونجا دوره پزشکیاری دید، یه 10 هفته هم توی هیوستن بود. بعدش رفت اروپا. موقعی که رفت اروپا اونجا راننده آمبولانس شد. 2 سال بعدم توی 22 سالگی بالاخره از ارتش مرخص شد و رفت کالیفرنیا. اونجا با خانمی به اسم روزمری آشنا شد. از همین اول ویدیو بگم که آدم‌های خیلی زیادی رو قراره توی این ویدیو ببینیم. یعنی آدم‌هایی که توی این ویدیو هستن شاید شما رو یاد پرونده مایکل فیلپات بندازن. شاید هم حتی از اونها هم بیشتر باشن. خب هر کس یه هویتی داره، یه اسمی داره، یه شخصیتی داره. میتونیم در مورد همه‌شون صحبت بکنیم.
ولی به خاطر اینکه ممکنه خیلی گیج کننده باشه، تا جایی که بتونم سعی میکنم خیلی واضح در موردشون صحبت کنم و خب سعی میکنم اشخاصی رو که واقعا کلیدی نیستن و نقشی توی داستان ندارن رو ذکر نکنم، کلا در موردشون صحبت نکنم. روزمری 13 سال از مارکس بزرگتر بود. یعنی مارکس اون موقع 22 سالش بود، روزمری 35 سالش بود. بجز این متأهل بود و 8 تا هم بچه داشت. یه چند وقت که از رابطه‌شون گذشت، روزمری از همسرش جدا شد. 8 تا بچه‌شو برداشت و با مارکس یه خونه با هم دیگه گرفتن. خب چیزی که همسایه ها تعریف میکنن اینه که مارکس آدم خیلی خوبی بوده، یا آدم خیلی خونگرم و خیلی خاکی، از اینایی که خب خودشو نمیگیره. با بچهای روزمری ارتباط خیلی خوبی داشت. همسایه ها میدیدن که همیشه جلوی در خونه روزمری مارکس با وجود اینکه پدرشون نبود ولی داشت باهاشون بازی میکرد. معمولا واسهشون خیلی وقت میذاشت. ولی خب این چیزی بود که بقیه داشتن میدیدن. در واقع اصلا اینطور نبود. سال 1971 اولین بچه روزمری و مارکس به دنیا آمد. یه پسر که اسمش رو گذاشتن ادر. روزمری یه دختر بزرگ داشت که اصلا با خانواده زندگی نمی‌کرد. سال 1971 که روزمری 38 سالش بود، دخترش واقعا نمیدونم چند سالش بوده، اما 7 تا بچه داشت. یعنی مادر خودش 8 تا بچه داشت، این دخترم 7 تا بچه داشت. نمیدونم از چه سنی شروع کرده بود به باردار شدن. ولی همون موقع که مادرش نوزادش رو تازه به دنیا آورده بود، این دختره به خاطر اینکه اعتیاد داشت می‌خواست بره کمپ ترک اعتیاد و موادش رو ترک بکنه، بذاره کنار. دست 7 تا بچه‌ش رو میگیره و میاد خونه مادرش. بچه‌ها رو تحویل مادرش میده و میگه که از بچه‌ها مراقبت کن که من برم ترک بکنم. الان 16 تا بچه داشتن توی یه خونه زندگی میکردن. یه خونه‌ای که خیلی هم بزرگ نبود. درسته که ادر واسه روزمری اولین بچهش به حساب نمیومد، ولی خب اولین بچه مارکس بود. مارکس میبایست خب خیلی ذوق داشته باشه، خیلی مواظب اون نوزاد تازه به دنیا آمده باشه. ولی اصلا اینجور نبود. مارکس تمام وقتشو گذاشته بود روی دختر 8 ساله روزمری که اسمش الیزابت بود. واسه این مارکس انگار تمام بچه‌های روزمری به اضافه بچه خودش یک طرف بودن و الیزابت هم یک طرف. اصلا عشق خیلی عجیبی به الیزابت داشت. خیلی بهش محبت می‌کرد. واسش هدیه می‌گرفت. همیشه بهترین چیز، بهترین غذا مال الیزابت بود. که میدونم خیلیاتون ممکنه یاد پرونده ایران و جین سیمنز بیافتید، به خاطر اینکه خود من حداقل یاد اون پرونده افتادم. البته وجه اشتراکات خیلی زیادی بین اون پرونده و این پرونده هستش. 4 سال گذشت و موقعی که الیزابت 12 ساله شد، کم کم مارکس دست درازی‌هاشو بهش شروع کرد. و قسمت عجیب ماجرا اینجاست که خب روزمری متوجه شد. فهمید که مارکس داره با دخترش چیکار میکنه. ولی هیچ اعتراضی نکرد. فقط به مارکس گفت که اگه میشه وایسا 15 سالش که شد اون موقع میتونی باهاش ازدواج بکنی. مارکس و روزمری فقط با هم زندگی میکردن. حالا بچه و اینا داشتن ولی ازدواج نکرده بودن. میدونم الان خیلیاتون میخواید توی کامنت ها بیاید بپرسید که چطوری مادره چطوری هیچ اعتراضی نکرد و اجازه داد که مارکس به دخترش دست درازی کنه. واقعا نمیدونم. هیچ جوابی واسه این سوال ندارم. ولی خب شاید جلوتر بریم بتونیم یکم بیشتر متوجه بشیم که داستان از چه قرار بوده و چجوری روزمری به اضافه خیلی از کسای دیگه خیلی چیزها از مارکس دیدن اما هیچ اعتراضی نکردن. مارکس از اینکه شنید روزمری هم با این وصلت موافقه خیلی خوشحال شد. محبتش رو روز به روز به الیزابت بیشتر و بیشتر میکرد و مرتب توی گوش اون بچه میخوند که تو متعلق به منی. خدا، در واقع لورد، همون چیزی که خودشون به کار میبرن افراد مذهبی وقتی که میخوان در مورد خدا صحبت بکنن، میگفت که آره لورد دوست داره که تو مال من باشی و تو از آن منی. اصلا خدا مقدر کرده که من و تو مال هم دیگه بشیم. در حالی که اون دختر حتی هنوز 15 سالش هم نشده بود. موقعی که 14 سالش شد از مارکس باردار شد. یعنی مارکس حتی نتونست تا 15 سالگی اون دختر صبر کنه. کلا من گفتم روزمری بهش گفته تا 15 سالگی صبر کن، یعنی که خب مثلا میخوای باهاش رابطه جنسی داشته باشی تا اون موقع صبر کن. حالا میخوای دست بهش بزنی بزن، ولی تا 15 سالگیش صبر کن. ولی خب مارکس نتونست صبر کنه. الیزابت 14 سالگی اولین بچهش از مارکس رو به دنیا آورد و موقعی که 15 سالش شد با مارکس ازدواج کرد. مارکس الان 27 سالشه و الیزابت 15. درسته 12 سال اختلاف سنی میتونه خیلی عجیب نباشه، ولی خب در صورتیه که مثلا شما 30 سالت باشه همسرش 42، یه دختر بچه 15 ساله و یه مرد 27 ساله، خیلی به نظر من ارتباط خیلی ترسناکی میتونن داشته باشن. مخصوصا اینکه این دختر واقعا شستشوی مغزی شد، واقعا گول خورد.
توی تمام این سالها مارکس همیشه توی ذهنش میخوند که آره من متعلق به تو هم، تو متعلق به منی. همیشه اینا رو توی گوشش تکرار میکرد. از اون طرفم یه مادر بیخیال، یه مادری که واقعا نمیدونم چه اسمی روش بذارم، مادری که هیچ وقت اعتراضی به این کارا نکرد. یعنی در واقع یه ناپدری عوضی و یه مادر بیفکر کلا آینده این دختر رو تباه کردن. الیزابت کلاس 8 کلا ترک تحصیل کرد و دیگه مدرسه نرفت. یه چند وقت بعدم برای بار دوم باردار شد و بچه دومش رو که یه پسر بود به اسم دورین به دنیا آورد. خونه که اینا توش زندگی میکردن یه خونه 2 طبقه بود. الیزابت با نوزادش همون دورین طبقه بالا زندگی میکرد و بچه بزرگتره رو فرستاده بود پایین پیش مادرش. خب مادرش روزمری الان داشت با نزدیک 17-18 تا بچه فکر کنم زندگی میکرد و وضعیت اون خونه واقعا وحشتناک بود. فکر کنید چقدر شلوغ پلوغ بود، چقدر بچه همطور توی هم دیگه وول میخوردن. ولی تا اواخر دهه 70 مارکس و الیزابت صاحب چند تا بچه دیگه هم شدن. دورین، ایدریان، سابرینا، کیانی به اضافه آلمی که توی سن هوزه متولد شد. خونه خیلی دیگه شلوغ شده بود تا اینکه یه روز مارکس اومد به روزمری گفت که من و الیزابت و بچه‌هام به اضافه ادر، بچه مشترک مارکس و روزمری، میخوایم این خونه بریم. روزمری بهش گفت که نه، حالا میخواید برید هم برید ولی ادر بچه منه، من اجازه نمیدم ادر رو با خودتون ببرید. که مارکس بهش گفت که خب باشه، میتونیم یه معامله بکنیم، یا ادر رو بهم بده یا ون خانوادگی رو. و خب روزمری انتخاب کرد که بچه‌ش رو نگه داره و همون موقع رفت سویچ ون رو آورد و به مارکس داد. یعنی یکی نیست بگه که خب میخوای ماشین رو ببری، دیگه این حرفا چیه، این داستانا چیه، بگو ماشین رو میخوام ببرم. زندگی اینا به اندازه کافی پیچیده است ولی قراره خیلی پیچیده تر از این باشه. موقعی که الیزابت 26 سالش شد، در واقع 5 تا بچه دیگه هم از مارکس داشت. مارکس جونیور، یه بچه دیگه به اسم الیزابت که هم اسم خود مادرش بود در واقع، سرافینو، جیپسی و دانون. که البته دانون موقعی که 6 ماهش بود بر اثر مننژیت از دنیا رفت. که خب این چیز عجیبی نیست. اوضاع توی اون خونه اصلا خوب نبود، وضعیت رفاهی، وضعیت بهداشتی، امکانات. خب چیز عجیبی نیست که یه بچه تو 6 ماهگی مریض بشه و از دنیا بره وقتی که داره توی همچین شرایطی زندگی میکنه. سال 1986 یکی دیگه از دخترای روزمری، یعنی خواهر الیزابت، اومد پیش الیزابت و بهش گفت که آره من زندگیم خیلی سخته، شرایط خانوادگیم اصلا خوب نیست، ما خیلی فقیریم، اگه میشه بچهای منو هم پیش بچهای خودت نگه دار. و واقعا برای من سواله چه چیز قشنگی توی زندگی خواهرش دید که به این فکر کرد که ممکنه بچهای من توی اون خونه زندگی خوبی داشته باشن. به هر حال بچهای اون خواهره هم خیلی خوشحال بودن از اینکه قراره بیان با خاله الیزابت و عمو مارکس زندگی کنن. چون من خودم یادم بچه که بودم یکی از آرزوهام این بود که مثلا با تمام بچه‌های فامیل یه جا زندگی بکنیم و واقعا من ازم خیلی خوش میگذره اینجوری. خب برای اونم بچه بودن چی میدونستن، گفتن ما همبازیامون اینجا. اونم خوشحال اومدن وارد خونه خاله الیزابت و عمو مارکس شدن. ولی خب اصلا نمیدونستن که قراره چه اتفاقایی بعدها واسهشون بیفته. جهت ابهام زدایی، الان دخترهایی که میخوام ازشون به عنوان خواهرزاده های الیزابت اسم ببرم توی آمریکا، خب خواهرزاده میشه نیس، خواهرزاده دختر میشه نیس به انگلیسی. بعد شوهر خاله آدم هم آنکل آدم میشه دیگه. بعد کلا میگم اونا ارتباطات فامیلی خیلی برشون مهمه، خیلی به این اهمیت میدن که عمو، شوهر خاله اینا مثلا دست درازی به بچه نکنه. الان وقتی که من میگم خواهرزاده های الیزابت، طبق فرهنگ آمریکایی اینا خواهرزاده های مارکس هم به حساب میومدن. ولی خب مارکس که اصلا به این چیزها اصلا فکر نمیکرد. موقعی که بچه‌ها وارد اون خونه شدن، شروع کرد به دست درازی به یکی از دخترها. یکی از دخترها به اسم روبی که اون موقع فقط 8 سالش بود. این بچه‌ها موقعی که وارد اون خونه شدن، خب مارکس رو به چشم پدر می‌دیدن، خاله الیزابتشون رو به چشم مادر می‌دیدن. کم کم مارکس زیر گوششون میخوند که آره این یه جور عشق پدر به دخترشه، همون موقعی که بهشون دست درازی میکرد چون بیشترشون دختر بودن. آره من دارم بهتون عشق میورزم. بعد به تک تکشون میگفت که آره تو سنت کمه، تو نمیدونی، اینا آموزه های مهمیه که من باید یادت بدم. بعد همون دیالوگای تکراری که زیر گوشه الیزابت خونده بود که خدا میخواد، لرد میخواد که تو مال من بشی، اینا مثلا تک به تک به هر کدوم، هر موقع که شبا میرفت سر وقتشون توی اتاقاشون، این جمله ها رو زیر گوششون زمزمه میکرد. از همون سن خیلی کم، از سن 8-9 سالگی. و قضیه اونجای خیلی ترسناکتر میشه که مارکس هم با بچه‌های خواهر الیزابت این کارو میکرد و هم با دخترهای خودش.
هر دختر که به سن 8 سالگی میرسید، مارکس میرفت توی اتاقش و یه مراسم مندرآوردی به اسم مراسم محبت آمیز اجرا میکرد. مراسمی که خب فقط دسترازی مارکس به اون دخترها بود. البته مارکس ادعا داشت که داره به دخترها آموزش‌های جنسی میده که موقعی که بزرگتر شدن بتونن همسرهای خیلی خوبی واسه شوهراشون باشن، بلد باشن چطوری مثلا رابطه جنسی با شوهرشون داشته باشن. مثل یه چیزی تو مایه‌های پدر فردریک وست. بچه‌ها با دنیای بیرون هیچ ارتباطی نداشتن. نمیگم زندانی بودن مثلا خانواده تورپین، مثلا حبس شده بودن، هیچ جا نمیرفتن، نه اینجور نبود. ولی خب واقعا هم جایی نمیرفتن. یعنی اینطور نبود که در قفل باشه، ولی انقدر مارکس روشون تاثیر گذاشته بود، انقدر شستشوی مغزشون داده بود که بیرون اصلا چیزی نیست، همه چیزهای خوب توی خونه هستن. از همون سن کم هم خب نذاش برن مدرسه. خودش و الیزابت با کتاب و فلشکارت و اینجور چیزا به بچه‌ها توی خونه درس میدادن. برای همینم بچه‌ها خب نیازی نمیدیدن بخوان برن بیرون. زیادم بودن دیگه، با هم دیگه بازی میکردن، سرشون هم گرم بود. یعنی خیلی از بچه‌ها هستن مثلا توی خیلی از پرونده‌ها تو خونه حبسشون میکنن، مثلا میگن نرو جایی و اینا. بعد بچه آرزوشه که مثلا یه همبازی داشته باشه. اینا حداقل از این بابت خب مشکلی نداشتن دیگه. این نوره خیلی اذیت می‌کرد دیگه، من خاموشش کردم. واقعا داشت رو اعصابم میرفت. هنوزم که هنوز نتونستم بفهمم بعد چیکارش کنم که اینطور پرپر نکنه. خلاص اینکه وقتی گفتم مارکس باشون درس کار می‌کرد، منظورم این نبود که آره حالا نشسته باشون ریاضی کار کرده، علوم کار کرده، نجوم باشون کار کرده. نه، در حد خوندن نوشتن عادی. البته بیشترم بچه‌ها نقاشی می‌کشیدن، رنگ‌آمیزی می‌کردن. یعنی اصلا باشون انگار یه جوری رفتار می‌کرد در حد اینکه فقط می‌خواست سرگرم نگهشون داره، انگار مثلا پیش‌دوستانی بودن. اینقدر بچه‌ها از نظر تحصیلی ضعیف بودن که بعضی وقتا بچه‌های بزرگتر میومدن با بچه‌های کوچیک‌تر کار می‌کردن. حالا مثلا تفاوت سنی چقدر بود؟ بچه 12 ساله میومد مثلا به بچه 8 ساله درس میداد. اکثر دخترها هم که اصلا کلا خوندن نوشتن بلد نبودن، به خاطر اینکه خب مارکس نمیخواست که اینا خوندن نوشتن یاد بگیرن. به جز این اینا مدرسه که نمیرفتن، بیرون هم نمیرفتن، اصلا دکتر هم نمیرفتن. کافی بود یه بچه حالش بد باشه، دل درد بگیره، سر درد بگیره یا هر چیز دیگه، به هر شکلی که شده با کمک کتاب توی خونه مداواش میکردن. یعنی این بچه‌ها رو اجازه نمیداد هیچ جا برن که خب دلیلش کاملا مشخصه. مارکس میخواست بچه‌ها رو تحت سلطه خودش داشته باشه. نمیخواست کسی بره اون بیرون، بقیه بفهمن چه اتفاقایی داره توی این خونه میفته. از یه جایی به بعد هم مارکس دیگه به این نتیجه رسید که خب درس خوندن کافیه، همون نقاشی و رنگ‌آمیزی و اینا هم دیگه به درد نمیخوره. بچه‌ها باید آموزه‌های مذهبیشون رو تقویت بکنن. دقیقاً مثل اتفاقی که واسه خودش افتاده بود، مثل کاری که پدر و مادرش میکردن. منتها پدر و مادرش میمدن کتاب‌های واقعی مثلا انجیل رو به بقیه یاد میدادن، ولی مارکس یه کار دیگه ای انجام داده بود. اومد یه انجیل دستنویس نوشت، ترکیبی بود از انجیل و یه چند تا کتاب مذهبی دیگه. بعد اونو به بچه‌هاش یاد میداد. یه مش چرت و پرت و دریوری از خودش نوشته بود، اونو به بچه‌هاش یاد میداد. توی این کتاب دستنویسش آموزه های مسیحیت بود، آموزه های مورمونیزم بود که خب واقعا انگار یه چیزی رو، یه دینی رو، یه مذهبی رو از خودش خلق کرده بود. و مهمترین ارکان دین مندرآوردی مارکس عبارت بود از چند همسری، رابطه با محارم و خوناشام بودن. همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم، مارکس معتقد بود که خودش عیسی مسیحه و عیسی مسیح یک خوناشامه. گاهی هم خودشو خدای خوناشاما یا پادشاه خوناشاما خطاب میکرد. مارکس حتی واسه خودش یه اسم هم درست کرده بود، یه اسم ترکیبی، جوام مارکس اسپایر، مخفف جیزس مارکس ومپایر. از یه شب به بعدم از خانواده‌اش خواست که ارباب صداش کنن. بعدم تصمیم گرفت که فرقه خودش رو تشکیل بده. واقعا فرقه ها منو میترسونن، اصلا عجیب غریب ازشون میترسم، چون هیچ کدومشون سرانجام خوبی نداشتن. دقیقا مثل داستان امروزمون. مارکس در کنار اینکه واسه خودش اسم انتخاب کرده بود، به بچه ها هم یه سری القاب داده بود، یه سری اسمای خوناشامی. تو کارتون ها دیدیم دیگه، مثلا تو هتل ترانسیلوانیا دیدیم دیگه، مثلا یه اسم خوناشامی خیلی معروف مثلا ولادیمیره و واقعا اسم لقب یکی از بچه ها ولادیمیر بود. مارکس توی انجیل دستنویسش، همون کتاب مندرآوردیش، نوشته بود که کلید جاودانگی نوشیدن خونه. یعنی ما
اگر خون بنوشیم جاودانه میشیم و هیچ وقت از این دنیا نمیریم. و کاملا هم باور داشت که خودش و خانواده‌اش خوناشام هستن و تنها تفاوتشون با خوناشاما اینه که خب خوناشاما روح ندارن ولی مارکس و اعضای خانواده‌اش روح دارن. بعدم دقیقاً عین خانواده‌اش کلاس‌های مذهبی برگزار کرد، کلاس‌های انجیل خونی، کلاس‌های دعا خون، کلاس‌های خیلی طولانی که بچه‌هاش هم توی همه کلاس‌ها میبایست شرکت میکردن و البته از اونجایی که کلاً این خانواده فقط بین خودشون بودن، یعنی مثل پدر و مادر خودش نبود که در همسایه رو بگه بیاد. معمولا این کلاس‌ها مختص خودشون بود و حالا بعضی از افراد فامیل که خیلی بهشون اعتماد داشتن. ولی خب توی اون کلاس‌ها همون انجیل دست‌نویس خودش رو آموزش میداد و به بچه‌هاش هم گفته بود دلیل این که من دارم این چیزا رو بهتون یاد میدم به خاطر اینه که آخر زمان نزدیکه و ما باید خودمون رو واسه اون روز موعود آماده بکنیم. موقعی که کلاس‌ها برگزار میشد، بچه‌ها موقعی که می‌خواستن همدیگه رو صدا بکنن با اسامی خوناشامیشون همدیگه رو صدا می‌کردن و مارکس رو هم ارباب خطا می‌کردن. و مارکس توی تمام کلاس‌ها اینو تکرار می‌کرد که تمام مؤنث‌های خانواده تک به تک باید همسرای مارکس بشن. به جز اون انجیل دستنویسش یه شرح حال، یه زندگی نامه هم از خودش نوشت که اسمش خیلی طولانیه، از رو میخونم. In the night of the light for the dark. خیلی هم تلاش کرد که انتشارات معروف وینتج هست. خیلی از کتابای معروف انگلیسی اگه تو کتابخونه نگاه کنی زده که مثلا ناشرشون وینتج بوده، یعنی انتشارات خیلی خوب کله گنده‌ای. خیلی هم تلاش کرد که این کتابش رو اونا چاپ بکنن ولی خب قرار نبود همچین مزخرفی هیچ وقت چاپ بشه، به خاطر اینکه اومده بود یه سری نمیدونم چی بگم، یه سری شروور توی اون کتاب نوشته بود. اومده بود قضیه اون موقعی بود که عیسی مسیح رو به صلیب کشیدن، اومده بود اونو مثلا بازبینی کرده بود، یکم تغییرش داده بود، یه چیزایی ازش کم کرده بود، چیزایی اضافه کرده. گفته بود که موقعی که عیسی مسیح رو به صلیب میزنن اون خونی که از بدنش میاد رو ما مینوشیم و جاودانه میشیم. بچه‌ها خیلی وقتا تنبیه بدنی میشدن سر هر چیز و ناچیزی. یه بار یکی از بچه‌ها 1 ماه تمام هر روز کتک میخورد، هر روز، یعنی چشماشو از اصلا بیدار میشد، چشماشو باز میکرد، از خواب بیدار میشد، کتک میخورد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یه بار میخواست بدون اجازه مارکس، بدون اینکه با مارکس هماهنگ کنه، یه قاشق کره بادوم زمینی بخوره. یا یه بار یکی از بچه‌ها خیلی از شرایط توی خونه خسته شده بود، تقریبا هم بزرگ شده بود، یعنی بچه نبود، انگار دیگه عقلش رسیده بود که این خونه که دارن توی زندگی میکنن جای خیلی عجیب غریبیه. سعی کرد از خونه فرار کنه که همه بچه‌ها دویدن دنبالش، از اونجایی که خب همشون تحت سلطه مارکس بودن و به حرفش گوش میدادن، دویدن دنبالش. اون بچه رو گرفتن، مارکس هم بهش چاقو زد، یعنی مثل بچه موقعی که تقلا می‌کرده از دستشون فرار کنه بهش چاقو میزنن. از اونجایی که خب اینا اعتقادی هم به دکتر نداشتن، خودشون توی خونه بخیه‌اش میکنن و درمانش میکنن. خب حالا شاید مثلا توی اون خونه قانون اینجوری بوده که باید واسه اینکه یه چیزی رو بخوری اجازه بگیری، ولی اصلا اینطور نبود. یه بار یکی از بچه‌ها میره به مارکس میگه که یه مقداری غذا اضافه اومده بوده، میگه که میشه بقیه غذا که اضافه اومده رو من بخورم. بعد مارکس بهش میگه که نه. بعد یه چوب بیسبال برمی‌داره شروع میکنه به کتک زدن بچه. میدونم ممکنه خیلی اغراق شده باشه، ممکنه اصلا به خودمون فکر کنیم که خب چرا اون سری اون بچه رو زد چون بی اجازه کره بادوم زمینی خورد، حالا این که اجازه گرفت و چرا زد؟ مارکس دوست داشت بزنه. مارکس لذت می‌برد از اینکه بچه‌ها رو کتک بزنه. حتی احتمالش هست، این چیزی نیست که من بگم، خیلی ها میگن که ظاهرا با کتک زدن بچه‌ها مثلا به ارگاسم جنسی هم میرسیده، چون شدیداً بدجور بچه‌ها رو کتک میزد. بعد به جز چوب بیسبال مثل خانوادش، مثل پدر مادرش، از کابل برق هم استفاده میکرد. یه چماق هم داشت که اومده بود دور تا دورش رو چسب کاری کرده بود که وقتی که باهاش بچه‌ها رو کتک میزنه حالا رد کبودی چیزی به جا نمونه، ولی خب رد کبودی نمونه، درد داره. چماق هر کاریشان بکنی درد داره. مارکس حتی یک بار یکی از بچه‌هاش به اسم جاناتن که فقط 1 ماهش بود رو انقدر کتک میزنه که پاهای بچه زخم میشه، پاهاش پاره میشه و همطور خون از پاهاش میزنه بیرون. این تنبیه‌های بدنی گاهی وقتا حتی هفته‌ها طول میکشید. بعد یه جوری شده بود که انگار بچه‌ها عادت کرده بودن به این کتک‌ها، در کنار اون آموزه‌هایی که توی سرشون کرده بود، انگار روتین کتک خوردن رو هم به روتین زندگیشون اضافه کرده بودن، انگار عادت کرده بودن.
چون اگه مثلا بعضی وقتا پیش میاد یه بچه میدید که اون روز کتک نخورده و مثلا اون روز نوبتش بود که کتک بخوره، میرفت پیش مارکس بهش میگفت که امروز منو نزدی، امروز نوبت من بود که منو کتک بزنی. بعد کلا مثلا یه چیزهایی توی خونه خیلی عادی بود. مثلا دیدید بعضی وقتا مادر از دست بچه عصبانی میشن میزنن در باسنش، این مورد اصلا توی اون خونه کاملا عادی بود. یعنی هر موقع مارکس دوست داشت در باسن بچه‌ها میزد، محکمم میزد. سوال پیش میاد که یعنی هیچ کس هیچ وقت گزارشی از مارکس به پلیس نداد، هیچ وقت هیچ کس نرفت در خونه اینا ببینه چیه، صدا چیه، بچه‌ها چیکار دارن میکنن، هیچ وقت هیچ کس کنجکاوی نکرد. مارکس حواسش به همه چی بود، مرتب خونه رو عوض میکرد، خونه رو خیلی زود عوض میکرد، زود جابجا میشد. قبل از اینکه کلا با همسایه ها اخت بگیرن، کلا قبل از اینکه همسایه ها شروع کنن به اینکه اینا رو بشناسن، مارکس خیلی زود خونه رو جابجا میکرد. ولی یه چیزی که نظر منه اینه که خب 100% خیلی چیزا میدیدن ولی جرئت نداشتن که برن به پلیس خبر بدن. مثلا فک و فامیلاشون به هر حال بعضیشون توی اون خونه رفت آمد میکردن. من احساس میکنم که خیلیاشون هم ممکنه تحت تاثیر مارکس بوده باشن، یعنی خب اون آموزه هایی که به بچه‌هاش میداد و به اونا هم داده باشه، یعنی اونا هم میگفتن که خب این جزء زندگیشونه دیگه، آموزه های پدر به بچه‌هاشه. بعضیا هم فکر میکنم ازش میترسیدن، به خاطر اینکه تو عکس‌ها دقت کنید مارکس از اون قیافه‌ایه که من اگر یه زمانی باش مشکل پیدا کنم ترجیح میدم که سکوت کنم، میگم که حق با توه. واقعا با این هیکل نمیشه در افتاد، یعنی همینجوریش آدم ترسناکی هست، مخصوصا موهاش. کم کم پسرای خانواده که بزرگ میشدن، مارکس زیرگوششون میخوند که خب وقتشه که برید مستقل شید، یعنی با پسرا یکم نرمالتر رفتار میکرد. دلیلش این بود که خب به پسرا احتیاجی نداشت، پسرا خب نمیتونستن همسرش باشن، بعدم مارکس کلا تمایلی به پسر نداشت که پسرها رو هم نگه داره و به اونها هم دست درازی بکنه. برای همینم بهشون گفت که آره باید برید کار پیدا کنید، کلا مثلا خونه برید. از یه ور دیگه هم کم کم داشت پسرا رو رد میکرد به چند تا دلیل دیگه. یکی این که خب با خودش گفت نکنه اینا بزرگ شن، مثلا خب بچه‌های این بودن دیگه، به خودش برن قد بلند و هیکلی بشن، بعد عقلشون برسه از یه جایی به بعد حس کنن که مارکس داره اذیت میکنه، داره زور میگه، داره به خواهراشون دست درازی میکنه، با مارکس درگیر بشن. این یه مورد. یه مورد دیگه هم این بود که از اونجایی که خودش از بچگی چند همسری و رابطه با محارم تو گوش همشون کرده بود، به این فکر میکرد نکنه اینا هم توی خونه بمونن میل پیدا کنن به این دخترها. مارکس معتقد بود که اون دخترها همشون مال مارکس هم، همشون همسران آینده مارکس هم. نمیخواست اجازه بده که پسرهای خانواده حسی به دخترها پیدا بکنن. مارکس به دخترها هم میگفت که باید برید کار کنید، باید برید پول در بیارید. منتها فرق دخترها با پسرها این بود که خب دخترها رو مجبور میکرد، خودش حتی بعضی وقتا میرفت واسهشون کار پیدا میکرد، برن تو هتل‌ها، تو فروشگاه‌ها، تو رستوران‌ها کار کنن، هر چی در میارن دو دستی تقدیم مارکس کنن. اون تسلطی که روی این دخترها داشت اینجوری بود که اونا با میل خودشون میمدن این پولا رو دو دستی تقدیم مارکس میکردن. یکی از دختراش در رابطه با این موضوع میگفت که مارکس یه جوریه، انقدر مدیریت مالیش خوبه، انقدر که من قبولش دارم، تو $20 بهش بدی یه کاری میکنه، فرض کنی مثلا $200 داری، حالا یا با اون پوله میرفته یه مثلا یه چیز خوبی میخریده یا یه کاری میکرده، انقدر از ته دل بهش ایمان داشتن. خودش که اصلا کار نمیکرد، همش نشسته بود توی خونه. وقتی هم که توی یه محله میرفتن مثلا میخواست با همسایه ها آشنا بشه، البته مارکس تمایلی نداشت بره سمت، مثلا اونا رد میشدن باش صحبت میکردن، هر موقع ازش میپرسیدن که شغلت چیه، مارکس میگفت خدا روزی رو میرسونه. زنها و دخترای خانواده به جز اینکه بیرون کار میکردن، کار خونه رو هم میکردن، از بچه‌ها نگهداری میکردن، به درسشون میرسیدن، آشپزی میکردن. به جز اینا هوای اربابشون رو هم خیلی داشتن، چون مارکس واقعا معتقد بود که ارباب اوناست. اونا هم واقعا قبول داشتن و گفتن که مارکس اربابشون. اصلا من موهای مارکس رو میبینم وحشت میکنم. بعد اینا موهای مارکس رو میشستن واسش، یعنی مثل پادشاه ها لم میداد، اینا موهاشو میگرفتن واسش میشستن، بعد مثلا شونه میکردن و اینا. یا یه کار خیلی چندش که میکردن دخترها این بود که مثلا زیر بغلش که میخارید دخترها میمدن واسش میخاروندن، دقیقا مثل کسایی که کنیز و برده و اینجور چیزا دارن.
مارکس بعدها که دخترها بزرگتر شدن با 3 از همون بچه‌های خواهر الیزابت، با اون خواهرزاده‌ها که بعدها اومدن توی این خونه، به اسمای روبی، سفینا و روزا هم ازدواج کرد. به جز اون 3 با 2 از دخترای خودش هم ازدواج کرد. تو هر مراسم ازدواج هر دوتایی، یعنی عروس و داماد، دست روی انجیل میذاشتن و با هم دیگه پیمان میبستن که حالا تا ابد با هم باشن. بعد هم مارکس یه حلقه و یه گردنبند طلایی به هر کدوم از دختران داد. این دخترها همشون خواهرزاده های الیزابت و بچه های خود مارکس بودن و هیچ کدوم با اون شخص دیگه مشکلی نداشتن و کاملا این شرایط رو پذیرفته بودن. یعنی حتی با خود مارکس هم مشکلی نداشتن. مارکس فقط یه همسر قانونی داشت، همون الیزابت، دختر روزمری که از 8 سالگی دست رازیاشو بهش شروع کرده بود. تنها همسر قانونیش الیزابت بود. تمام این دخترها، یعنی دخترهای خودش و دخترهای خواهرزنش، اینا رو فقط حالتی مراسم گرفته بود. بعد زنش الیزابت هم مثل مادر خودش روزمری اینقدر دیگه شستشوی مغزی شده بود و تحت تاثیر قرار گرفته بود که با هیچ کدوم از این ازدواجا و این رابطه ها مشکلی نداشت. خیلی قبلتر بهتون گفتم، میدونم خیلیاتون سوال میکنید روزمری چطور حاضر شده بود. خب شاید بشه الان جواب رو گرفت، شاید بشه بهتر متوجه شد. همونطور که الیزابت حاضر شد. مارکس هر بار که با دخترها رابطه جنسی داشت اصلا تلاشی واسه جلوگیری نمیکرد، به خاطر اینکه معتقد بود که خب خودش ژن خوب داره، بچه‌ای هم که از خودش به وجود بیاد ژن خوب داره، پس در نتیجه اگر یک ژن خوب و یک ژن خوب دیگه با هم دیگه ترکیب بشن، از ترکیب این دوتا ژن برتر به وجود میاد. معتقد بود بچه‌هایی که از رابطه با بچه‌های خودش، با دخترای خودش و خواهرزاده‌های الیزابت به وجود میاره، اینا همه نطفه کاملن. الان که دیگه دخترها سر کار میرفتن، خب دیگه مثل بچگیاشون نبود که تو خونه باشن، بیرون نرن. برای همین هم خیلی وقتا بعضی از دخترها مثلا میرفتن سر کار با شکم جلو اومده، مثلا باردار بودن. بعد برای بقیه سوال پیش میومد اینا دوست پسر نداشتن دیگه، شوهر نداشتن دیگه. مثلا همکار یکیشون میپرسید که خب مثلا پدر بچت کیه؟ مارکس بهشون یاد داده بود، به همه‌شون گفته بود که بگید که آره من با اسپرم اهدایی باردار شدم، مثلا پدر بچه‌م مشخص نیست. از اونجایی که بهتون گفتم مارکس میترسید نکنه پسرا کشش جنسی به دخترها پیدا بکنن، یواش یواش شروع کرد پسرا رو از دخترها جدا میکرد، تا جایی که میتونه سعی میکرد پسرا رو به زبون خوش بیرون کنه که برن مثلا از خودشون مستقل شن. برای همینم سعیش رو میکرد که یه کاری کنه دخترها فقط سمت خودش باشن. ولی خب خبر نداشت که یکی از پسراش به یکی از دختر خاله هاش علاقه پیدا کرده. خب گفتم کلا رابطه با دختر خاله، مثلا رابطه بین دختر خاله پسر خاله بد هست، اما خب این چیزی بود که خودش از بچگی تو سرشون کرده بود دیگه. ولی الان دیده بود که نه، اوضاع خیته، باید یه کاری بکنه که یه وقت این پسر با اون بچه خواهر الیزابت ازدواج نکنه، چون اینا همه مال مارکس بودن دیگه. پس مارکس اومد یه ابلاغیه 14 صفحه‌ای به اسم ابلاغیه خانه الیزابت نوشت و توی اون ابلاغیه به صورت کاملا رسمی پسرها رو از ارتباط با دخترها منع کرد، اصلا تهدیدشون کرد. نوشت که آره اگر که از فرمان من سرپیچی کنید، خودم شخصا میرم و از لرد میخوام که شماها اون فرد خاطی، اون کسی که از فرمان من سرپیچی کرده رو خودش به روش خودش مجازات بکنه. در آخرم به پسرها گفت که برید پی کارتون، این همه زن اون بیرون ریخته، این همه دختر اون بیرونه، برید که زن واسه خودتون پیدا کنید، دست به زنای من نزنید. وضعیت تغذیه مارکس از تمام اعضای خانواده‌اش بهتر بود. بهتر نه به معنی اینکه سالم غذا میخورد، ولی در کل خوب غذا میخورد. شکمش همیشه سیر بود، هر موقع عشقش میکشید فسفود میخورد، شکلات میخورد، نوشابه میخورد. ولی بچه‌ها باید میرفتن از توی آشغالا غذا پیدا میکردن، ته مونده غذاهای مارکس رو میخوردن. میرفتن سر سبدای میوه فروشی‌ها و اینا یه چیزایی پیدا میکردن میآوردن توی خونه و میخوردن. یه بارم یه رژیم بدون قند به خانواده داده بود، بهشون گفته بود که فقط اجازه دارید لوبیا چیتی و نون سفید و اینجور چیزا بخورید. بعضی از بچه‌ها چیزهایی که از اون دوران یادشونه اینه که خب مارکس رو همیشه میدیدن که خوب میگرده، همیشه پول توی جیبش هست. بعضی دیگه از بچه‌ها یادشونه که مارکس رو همیشه میدیدن که میره قوطی‌های آلومینیومی جمع میکنه و میفروشه. ممکن هم هست که پرداش باشه، در این حال که همیشه پول داشته، چون پولای دخترها رو میگرفت، این کارا رو هم میکرده دیگه، چون مارکس اصلا شغلی نداشت. خانواده یه روزهای خوبی رو هم کنار همدیگه داشتن.
بعضی وقتا کریسمس رو جشن میگرفتن، بوقلمون میخوردن، خونه مادر بزرگشون میرفتن، حتی بعضی وقتا میرفتن کنار دریا. مارکس به بچه‌ها شنا کردن یاد داده بود، بهشون یاد داده بود که قایقای چوبی کوچولو درست کنن. بعضی وقتا توی خونه موزیک میذاشتن، میرقصیدن. حتی یه مراسمی بود به اسم مراسم که نه، در واقع مسابقه کی از همه زشتره. حالا قضیه مسابقه چی بود؟ بچه‌ها میرفتن کهنه ترین و زشت ترین لباساشون رو میپوشیدن، بعد هر کی از بقیه داغون تر بود اون برنده میشد، که به نظر من خیلی باحاله. از این چیزا هم بین خودشون داشتن، یعنی اینجور نبود که هر روز کتک و تنبیه و اینجور چیزا باشه. همیشه همینجور نبود که غذاهای بد بخورن، میوه گندیده بخورن. بعضی وقتا البته مناسبت‌ها مارکس بهشون اجازه میداد که خب اسپاگتی بخورن، نون زنجفیلی. بعضی وقتا میبردشون پارک، پسرا اسکیت سواری میکردن، دخترها مثلا میرفتن توی دریاچه، پاهاشون رو میذاشتن توی آب. در کل خاطرات خوبی هم با هم دیگه داشتن. مارکز رفته بود توی یه اردوگاه، یه کار پیدا کرده بود، شده بود سرایدار، از اونجا مراقبت میکرد. خانواده هم مرتب جابجا میشدن. خب وضعیت خیلی عجیب غریب بود. هر بار یکی از دخترها شکمش اومده بود جلو، بعد اینا هر جا میرفتن مثلا با هم دیگه تردد میکردن. مارکز دم دقیقه داشت خونه رو جابجا میکرد. خب ارتباط بین اینا واسه خیلیا سوال ایجاد کرده بود که اصلا اینا چه نسبتی با هم دیگه دارن. مارکس بعضی وقتا هم مثلا خب با بعضیا صحبت میکرد، با همون جایی که تو همون اردوگاهی که سرایدار بود مثلا با بعضیا صحبت میکرد و اینا. موقعی که ازش میپرسیدن که مثلا خب شغل قبلی چی بوده، چی شده که الان اومدی سرایدار شدی، بهشون میگفت که آره من قبلا مثلا تو کار خرید و فروش بودم، مثلا قبلا مدیر اجرایی یا شرکت بودم. یعنی اصلا یه چیزهایی میگفت که اصلا به گروه خونیش نمیخورد. گفت که آره من آدم گنده‌ای بودم، نبین من الان اینجوریم. من از کارهام، از شغلایی که داشتم استعفا دادم، اومدم توی خونه بالا سر بچه‌هام باشم. من آدم خانواده دوستیم، به خاطر بچه‌هامه که از سمت مدیر اجرایی استعفا دادم، اومدم الان سرایدار شدم که همیشه بالا سر بچه‌هام باشم. البته اصلا منظور من این نیست که سرایداری چیز بدیه، ولی خب چرا باید مثلا اینجوری بگی که من مدیر اجرایی بودم؟ خب سرایدار هستی که باش. توی تمام این سالها دخترها خب کار میکردن، پولشون رو دو دستی به مارکس میدادن، ولی خب مارکس دقیقاً مثل مایکل فیلپات کمک هزینه‌های دولتی هم میگرفت. وقتی که میری فرم پر میکنی که مثلا کمک هزینه‌های دولتی بهت بدن، خب بعد ثابت کنی که اونقدری درآمد نداری دیگه، مثلا از نظر مسکن هم انقدر ضعیف هستی که احتیاج به کمک داری. بعد معمولا خب یه آدرسی باید بدی. حالا اونایی که دارن تو کمپ زندگی میکنن، تو اردوگاه زندگی، یا مثلا تو خونه‌های سازمانی هم مثلا مایکل فیلپات، آدرس همه خونه رو باید وارد کنی. سال 1981 مارکس یه اتوبوس مدرسه گیر آورد، از همین زردا. حالا اینکه از کجا گیر آورده رو من واقعا نمیدونم، ولی خیلی شک دارم به اینکه خریده باشدش، چون یه اتوبوس دولتی بود، چیزی نبود که تو بتونی مثلا بری بخری. نمیدونم، شاید هم خریده، واقعا اطلاع ندارم. بعد توی فرم موقعی که داشت درخواست میداد واسه همین بیمه، واسه کمک هزینه دولتی، توی آدرس محل سکونت اسم این اتوبوس رو ثبت کرد. گفتش که آره من و خانواده‌ام داریم توی این اتوبوس زندگی میکنیم. و واقعا هم همینطور بود. خانواده داشتن توی اون اتوبوس زندگی میکردن، تا اینکه مارکس تونست یه وام $60,000 بگیره و بره توی سانتا کروز یه خونه بسازه. یه خونه 150 متری. خونه 150 متری واسه ماها، مثلا سبک زندگی ما آپارتمان نشینی اینا، خونه خوبیه مثلا واسه 2 نفر 3 نفر یا حتی 4 نفر. ولی برای اون همه، اون لشکر آدم، 150 متر واقعا خیلی کوچیک بود. ولی خب به هر حال از زندگی کردن تو اتوبوس که بهتر بود. خانواده تا چند سال آینده توی اون خونه زندگی کردن، تو همون خونه 150 متری. ولی از اونجایی که خب مارکس میبایست جابجا میشد، از یه جایی به بعد که حس کرد که خب کم کم همه دارن بو میبرن که داستانی هست توی زندگی اینا، از اونجا هم جابجا شدن. ولی نه که برن توی یه خونه دیگه. رفت یه لنگرگاه اجاره کرد، یه لنگرگاهی که یه قایق هم همونجا. حالا میگم قایق، فکر نکنید قایق کوچیک، حالا یه همچین چیزی، همچین عکسی که الان دارید روی صفحه، یه قایق تقریبا توی این مایه ها بود. خانواده‌شو برد توی اون قایق. دیدید خاربار فروشا سوپرای محله معمولا حواسشون به همه چی هست. یه خاربار فروشی هم نزدیکای اون لنگرگاه بود که خیلی زوم کرده بود روی این خانواده. میدونید آدمای فضولی نیستن ها، ولی خب مثل آرایشگاه ها میمونه دیگه. جاهایی که تردد زیاد باشه معمولا مردم خب دقت میکنن دیگه به اینکه کی میاد و کی میره.
اون خاربار فروشه کلا زندگی اینا واسش عجیب بود. میدید که یه عالم زن توی قایق دارن زندگی می‌کنن. الان دیگه پسرای خانواده‌ام خب خیلی کم شده بودن. الان دیگه فقط پسرای کم سن مونده بودن. بزرگا که همه مارکس دکشون کرده بود. میدید که کلی زن و دختر از اون قایقه میان بیرون، میرن داخل. خیلیاشون مثلا لباسای بلند تنشون میکنن، خیلیاشون روسری سرشون میکنن، با هیچکی حرف نمیزنن. تینیجراشون مثلا نوجواناشون، بچه‌هاشون مدرسه نمیرن، اینطور نیستن که با بقیه ارتباطش. خب برای هر کسی عجیبه. با خودت فکر میکنی که چه اتفاقی داره میفته، نکنه مثلا اینا رو اسیر گرفتن، نکنه گروگانشون گرفتن. برای همینم خاربار فروشه واقعا خیلی واسش سوال شده بود ببینه داستان زندگی اینا چیه. حتی چند بار دیده بود که مثلا مارکس وایساده، یکی از زنای خانواده هم وایساده کنارش، و مارکس مثلا داره باش دعوا میکنه، حالا داره یه چیزی بهش میگه، بعد مثلا اون دختر، اون زن محلش نمیده، روشو میکنه و مارکس مثل وحشی موهای اون دختر رو میگیره، مثلا سرشو برمیگردونه سمت خودش. یعنی مثلا دارم با طرف میزنم، به هم دقت کن، رو تو نکن. و خب تمام این حرکات واسه اون خاربار فروش عجیب بود دیگه. وقتایی که میخواستن برن بیرون، تمام زنای خانواده با همون لباسای بلند و روسری پشت سر مارکس توی یه خط حرکت میکردن که من یه روزی همچین صحنه‌ای ببینم واقعا واسم عجیبه. چه برسه به اینکه خب اینا تو اون قایق هم داشتن زندگی میکردن. هر کی باشه میگه بابا داستان چیه، اونجا چه خبره. تازه تو تمام مدت هم سرشون پایین بود، اصلا نه روبروشون رو نگاه میکردن نه سرشون رو بالا می آوردن. تا اینکه یه روز سابرینا میره از خاربار فروشه خرید کنه که مغازه داره، میبینه که دختر مثلا سنش هم کم بود دیگه، میبینه که بارداره، در صورتی که بجز مارکس هیچ مردی توی اون قایق رفت آمد نمیکرد. مرد خیلی نگران میشه، ولی خب نمیدونم چرا، واقعا نمیدونم چرا اصلا نمیره به کسی خبر بده که آقا جان یه اتفاقی داره میفته. یه پسری بود به اسم استیو که دانشجو بود و آخر هفته میومد سمت همونجایی که مارکس زندگی میکرد، بخاطر اینکه خب اونجا اسکله بود، اونجا کار میکرد. بعضی وقتا شبا رو میومد توی قایق پیش مارکس و خانواده‌اش میگذروند، ولی نه اینکه حالا بخواد با دخترها زیاد صحبت بکنه، معمولا وقتشو با مارکس میگذروند. صبح به صبح هم وقتی که از خواب بیدار میشد، مارکس که کار نمیکرد، دست به سیاه‌سفید نمیزد، به زنها و دخترها کمک میکرد که آبایی که وارد قایق شده رو همطوری با سطل بردارن بریزن توی آب. به خاطر اینکه اون قایقه یه قایق خیلی کهنه و قدیمی بود که نشتی هم داشت. یعنی اینا داشتن توی جای زندگی میکردن که نشتی داشت، و حالا مثلا بعضی تو کشتی‌های لاکچری زندگی میکنن، اینا توی قایقی داشتن زندگی میکردن که نشتی داشت. هی آب از توی خود اسکله وارد قایق میشد و اینا هی باید خودشون آبا رو از توی قایق خارج میکردن. مارکس واسه استیو هم کلی نشسته بود قلوف کرده بود که آره من مدیر اجرایی بودم، من مثلا بالا سر بچه‌هام فلان و اینا. خیلی هم خوش تعریف میکرد، من خیلی پدر دلسوزیم، من خیلی مرد خوبیم، بچه‌هامو ببین. خب بچه‌هاش به خاطر ترسی که از مارکس داشتن هیچ وقت اصلا صحبت نمی‌کردن، با غریبه‌ها حرف نمی‌زدن، سرشون همیشه پایین بود. بعد استیو بهش گفته بود چرا دخترات اینطورین، چرا مثلا با من حرف نمی‌زنن، چرا سرشون همیشه پایینه. مارکس هم بهش گفته بود از بس بچه‌های من با ادب و با شخصیتن. این قایقه مارکس $14,000 خریده بودش. خب کسی که کمک هزینه دولتی میگیره $14,000 از کجاش داره؟ حالا سر قضیه اون خونه بهش وام داده بودن که تونسته بود اون خونه رو بسازه، ولی الان انگار مثلا جیرینگی از تو جیبش $14,000 در آورده این قایقه رو خریده. واسه همینم یه روز یه نفر رو از همون بنیادی که بهشون پول میدادن فرستادن که با مارکس صحبت کنه. بهش گفت که تو اگه نداری، اگه داری از ما کمک هزینه میگیری، از کجا آوردی تونستی قایق بخری؟ بعدم این همه آدم دارن توی این قایق زندگی میکنن. برای همینم از همون موقع به بعد بود که کلا یه قانون وضع کردن، محدودیت گذاشتن. یعنی مثلا اگر اون موقع مثلا 20 تا آدم داشتن توی قایق مارکس زندگی میکردن، اینا گفتن که از این به بعد بیشتر از 15 نفر اجازه ندارن توی قایق زندگی بکنن. مارکس هم که کلا توهم توته از اون موقع همش هر جا می‌نشست میگفت که آره اینا با من لج کردن، فکر می‌کرد که اینا باهاش دشمنی داشتن که همچین قانونی رو وضع کردن. خلاصه یه سری درگیری‌ها پیش اومد تا اینکه سال 1989 مارکس دادگاهی شد. به خاطر اینکه خب شرکت بیمه رو فریب داده بود، رفته بود قایق خریده بود و به خاطر همه اینا چند روز حبس گرفت، نزدیک فکر کنم چند ماه، مثلا 1 ماه 2 ماه حبس گرفت و مجبور شد که جریمه بده. هرچی داشت و نداشت و مجبور شد جریمه بده. به خاطر همینم بعد از اینکه زندانش تموم شد، مارکس دوباره آسوپاس شد.
با تتمه چیزی که واسش مونده بود، خب اون خونه‌ای که توی سانتا کروز ساخته بود و اونو دیگه فروخته بود دیگه، که بعدش اومده بود قایق و این چیزا رو خریده بود. با هر چیزی که مونده بود واسش اومد یه کمپ توی یکی از بیابونای سانتا کروز رو گرفت. کمپ که میگم واقعا یه چیزی تو مایه‌های همون جایی که رونالد جین سیمنز با خانواده‌اش داشت زندگی میکرد، یه جایی که با زباله دونیش فرقی نداشت. یعنی بچه‌ها قشنگ داشتن تو آشغالا، توی آهنگرازا زندگی میکردن. خانواده‌شو برد اونجا و تا 12 سال آینده خانواده مارکس به سن اونجا زندگی کردن. نه لوله کشی آب داشتن، نه حمام داشتن، هیچی نداشتن. مجبور شدن که یه سری توالت‌های دستساز بسازن، مثل همون توالتایی که توی پرونده اتوبوس چاچولا در موردشون صحبت کردیم. خلاصه زندگی از اونی که بود هم افتضاح‌تر شده بود. و خب خیلی واضحه که چرا اومده بود همچین جایی زندگی کرد، چون که خب اولا پول زیادی نداشت، یعنی دیگه نمیتونست بره حداقل یه خونه بگیره. دوما که خب اونجا بیابون بود دیگه، کسی رفت آمد نمی‌کرد، نه همسایه‌ای بود نه پلیسی. دقیقاً مثل رونالد جین سیمنز. انقدر شرایط زندگی توی اون آهنگرازا سخت بود که بچه‌ها خدا خدا می‌کردن یه تعطیلاتی بشه یا آخر هفته چیزی بشه که حداقل یه چند روزی رو بتونن برن خونه مادر بزرگشون بمونن. سال 1999 یه خونه 2 طبقه که قبلا خیلی وقت پیش متعلق به یه خاندان اشرافی بوده رو گذاشته بودن توی یه مزایده. حالا قضیه چی بود؟ این خونه آتیش گرفته بود، اصلا خیلی تو آتیش سوزی داغون شده بود. بعد این خانواده یه وکیل داشتن که مارکس موقعی که فهمید کلا همچین خونه‌ای هست، برای وکیل نامه نوشت که آره من این خونه رو میخوام. خب همچین خونه، حالا درسته که مال یه خانواده اشرافی بوده، ولی به هر حال انگار پودر شده بود دیگه، ارزشی نداشت، برای همینم قیمتش مناسب بود. مارکس روزی که میخواست بره معامله بکنه، دخترها رو با خودش برداشت برد که دخترها خونه رو بخرن. چرا؟ که باز از بیمه نیان بهش بگن که تو اگه پول داری چه خونه خریدی. دخترها خونه رو خریدن. این وکیله یه چند باری قبل از اینکه خونه کلا معامله بشه با مارکس و دخترها صحبت کرد، چند باری همدیگه رو دیدن. خب مارکس بهش گفته بود که من عموی این دخترام، اونا دخترای خودش بودن، گفته بود که من عموشونم. بعد وکیله یه بار دید که 2 تا از دخترها وایسادن کنار مارکس. بعد مارکس دستشو حلقه کرده دور کمر یکیشونو، داره لبای اون یکی رو میبوسه. یعنی ماشاءالله همزمان داشت، یعنی داوینچی هم انقدر خلاقیت نداره بتونه 2 تا کار رو همزمان انجام بده. همزمان داشت با هر 2 تا دختر لاس میزد که وکیل خیلی حس بدی پیدا کرد. ولی خب به هر حال معامله انجام شد، خونه رو قسطی از وکیل گرفتن. ولی خب چند ماه بعد وکیل ازشون شکایت کرد به خاطر اینکه دختران نتونسته بودن قسطاشون رو به موقع پرداخت بکنن. و از همه اینا عجیب‌تر این بود که وکیل یه بار که رفته بود توی خونهشون باشون صحبت کنه، بعد اینکه دیگه اونا جابجا شده بودن اومده بودن تو خونه، دیده بود که توی خونه تابوت هست. یه تابوت شبیه تخت خواب، انگار یه نفر توی اون تابوت میخوابه. یه تابوت دیگه هم دیده بود که تابوت کوچولو بود، شبیه گهواره، انگار که یه بچه توی این گهواره میخوابید. گهواره که نه، در واقع یه تابوت کوچولو بود. در واقع مارکس رفته بود از یه عتیقه فروشی 10 تا تابوت خریده بود. موقعی که عتیقه فروش بهش گفته بود این همه تابوت واسه چته، گفته بود که آره من کارم اینه که قایق درست میکنم. چوب این تابوت ها خیلی مرغوبه، چوبشون خیلی خوبه، حالا گرونم خریده بود، قیمت خیلی بالا. گفت که آره میخوام این تابوتا رو ببرم از چوبشون استفاده کنم قایق درست کنم. ولی 1 سال تمام طول کشید تا برگرده و این تابوتا رو با خودش ببره، که خیلی عجیبه دیگه. تو اگه اینقدر نیاز مبرم داری به اینکه قایق درست کنی، این تا پول دادی با بالای تابوت، چرا بعد 1 سال بعد بیای بگیریشون؟ بعد حالا 1 سال بعد خودش هم نیومد، یعنی خودش اومد ولی وایساد مغازه داره عتیقه فروشه همجور هنگ کرده بود. دید که یک عالمه زن و دختر اومدن تو مغازه با لباسهای بلند، روسری، سرشون پایین، اصلا دور و بر نگاه نمی‌کردن. تابوتا رو دونه دونه میذاشتن روی شونه‌هاشون، مثلا چند نفر. بعد دید که تابوتا رو از مغازه بردن بیرون و گذاشتن توی یه اتوبوس مدرسه، چون مارکس هنوز اون اتوبوس مدرسه رو داشت. مارکس علاقه خیلی زیادی به فرقه‌های معروف داشت، خیلی دنبالشون میکرد. خیلی از فرقه‌هایی که خب سرانجام خوبی نداشتن، اعضای اون فرقه کشته شده بودن. معمولاً هم فرقه‌های این مدلی زیادن، فرقه‌هایی که یک نفر کلی آدم رو مثلا تحت سلطه خودش داره، بعد حتی زنهای فرقه رو باردار میکنه. مارکس هم وقتی که در مورد این فرقه میخوند بیشتر به این نتیجه میرسید که داره کار درست رو انجام میده. از یه جایی به بعدم به خانواده‌اش میگفت که تمام این اشخاصی که
بچه آوردن، یه عالمه مثلا بچه از زنای فرقه آوردن، اینا کار درست انجام دادن. من هم از این به بعد ماشاءالله از بچه‌هاش نیست خیلی کم بودن، گاره از این به بعد میخوام تا میتونم واسه خدا فرزند تولید بکنم و تا جایی که تونست تلاش کرد که بچه تولید بکنه که در نهایت خدا پاداش ابدیش رو بهش بده. الان دیگه بچه‌ها روز به روز داشتن بیشتر و بیشتر میشدن. هر لحظه ممکن بود این خانواده لو بره. هر لحظه ممکن بود که یک نفر بهشون شک بکنه. درسته تا الان اتفاقی نیفتاده بود، ولی خب مارکس داشت به این فکر میکرد که خب خیلی این فرقه ها تا موقع دیگه از بین رفته بودن، لو رفته بودن، گرفته بودنشون. مارکس یکم ترس به جونش افتاده بود. الانم یک عالمه بچه از دخترای خودش، از دخترای خواهرزنش داشت، تا اینکه یه روز کل خانواده رو دور خودش جمع کرد و با همشون پیمان خودکشی بست. مارکز رو که از سمت اعضای خانوادهش که دیگه همه فقط زن و دختر بودن، یه سری پسر بچه کوچولو هم بینشون بود ولی بیشتر زن و دختر بودن، بهشون گفت که اگر روزی هر کسی بنا به هر دلیلی خواست خانواده‌مون از هم بپاشه، ما رو از هم جدا بکنه، مادرهای هر مادری که توی این خانواده است و هر تعداد فرزندی که داره، مادرها موظفن برن سراغ بچهای خودشون، اول بچهای خودشون رو بکشن، بعدم خودشون رو. یه قول دیگه ای هم که به هم دادن این بود که اگر روزی یکی از اعضای فرقه، اعضای خانواده خواست سرپیچی کنه، خواست خیانت کنه، خواست فرار کنه، مابقی موظفن که برن و بگیرنش و بکشنش. مثل همون اتفاقی که توی بچگی افتاد. اون بچه‌ای که به سن نوجوانی رسید میخواست فرار بکنه، بقیه بچه‌ها به خاطر اینکه تحت سلطه مارکس بودن گرفتنش و مارکس رفت به بچه چاقو زد. این بار هم تمام اعضای خانواده حرف مارکس رو قبول کردن و پیمان خودکشی رو بین خودشون بستن. مارکس بارها و بارها این سوال رو از تک تک اعضای خانواده‌اش میپرسید. اگه یه روزی وقتش برسه، اگه اون اتفاقی که به تو گفتم بیفته، آماده هستید یا نه؟ هر ماه جلسه‌های خانوادگی برگزار میکرد. خانواده رو جمع میکرد. جدا از اینکه حالا دعا میخوندن، دوباره همون آموزه های مذهبی، هر بار نقشه رو باز براشون تکرار میکرد. وظایف هر کس رو مشخص کرده بود. بهشون میگفت شما سربازهای منید. بعد روزا و سابرینا کلا خیلی طرفدار مارکس بودن، بیشتر از بقیه حرف مارکس رو گوش میدادن. همیشه به این دو نفر میگفت که شما قوی ترین و بهترین سربازهای منید. سپتامبر 2003 خانواده به فرزنوی کالیفرنیا جابجا شدن. این بار رفتن یه خونه ویلایی کوچیک گرفتن که این خونه ویلایی اصلا خونه نبود، در واقع قبلا دفتر کار بوده، یعنی کلا ملک تجاری بود. این بار هم مارکس خودش نخریدش، دخترها رو برد، دخترها واسش ملک رو خریدن. تو تمام این سالا هم خب دخترها کلی پول جمع کرده بودن و وقتی که پولاشون رو روی هم گذاشتن تونستن اون ملک تجاری رو به مبلغ $100,000 بگیرن و بعدم رفتن و همگی توش ساکن شدن. روبی و سفینا خواهرای روزا، یعنی خواهرزاده های الیزابت، دیگه الان از خونه رفته بودن، چون که فهمیده بودن که مارکس توی تمام این سالها چه بلایی سرشون آورده. دیگه از یه جایی به بعد یه جرقه‌ای توی ذهنشون خورده بود و فهمیده بودن که دارن اشتباه میکنن. ولی موقعی که میخواستن از خونه برن، پسراشون جاناتن و اویو رو مجبور شدن بذارن پیش مارکس، چون مارکس بهشون اجازه نداد پسرا رو ببرن. اون موقع بچه‌ها 6 سالشون بود. مارکس به مادراشون گفت که موقعی که پسرا 7 سالشون شد میتونید بیاید و ببریدشون با خودتون. روبی و سفینا درسته که دوست نداشتن بچه‌هاشون اونجا بمونن، ولی حداقل از یه بابت خیالشون راحت بود، اینکه مارکس حداقل از نظر جنسی به بچه‌هاشون آزار نمیرسونه، چون که پسر بودن. موقعی که خانواده وارد خونه جدیدشون که در واقع همون دفتر کاره، همون دفتر کار کوچیکه، موقعی که وارد اون خونه شدن، مارکس اتوبوس رو هم آورد جلوی در اون خونه پارک کرد. مارکس شبا میرفت توی اتوبوسش و روی اتوبوسش کار میکرد، داشت بازسازیش میکرد. همسایه‌ها دیده بودن که یه مش زن و دختر هی میرن توی این اتوبوس، هی میان بیرون، هی میرن داخل، هی میان بیرون. بعد مثلا مارکس رو میدیدن که یکی از دخترها رو داره میبره تو اتوبوس، بعد مثلا همزمان داره دختر رو میبوسه. مارکس حتی توی اتوبوسه یه وان حموم هم گذاشته بود. زنای خانواده طبق معمول تردد میکردن، با هیچ حرف نمیزدن. بعضی وقتا همسایه‌ها مثلا میدیدنشون، براشون دست تکون میدادن، اصلا محل نمیدادن، همش سرشون پایین بود. از یه طرفی کل خانواده خیلی بو میدادن. خب شرایط زندگی خوب نبود دیگه، وضعیت بهداشت واقعا ضعیف بود. مارکس خودش خیلی بد بو میداد، بچه‌هاش هم مثل خودش بودن. حتی بعضی وقتا مثلا موقعی که خانواده داشتن غذا میپختن،
حتی بوی غذایی که از خونه میومد بیرون یه بوی عجیبی بود. نمیخوام خیلی داستان جنایی کنم بگم که داشتن مثلا گوشت انسان میپختن، نه، منظور از این بابت که کلا وقتی که آدمایی که تمیز نباشن خیلی غذاهای تمیزی هم درست نمیکنن دیگه. احتمالاً همون سبزیجات گندیده‌ای که حالا از توی آشغالا پیدا میکردن و داشتن مثلا میپختن یا سرخ میکردن. تا اینکه بالاخره شهرداری متوجه تخلفات مارکس شد. مارکس داشت از یه دفتر کار، از یه ملک تجاری استفاده مسکونی میکرد و خب این جرمه. در کنار اینا یه اتوبوسی هم که معلوم نبود از کجا اومده، یه اتوبوس دولتی رو هم جلوی خونه‌شون داشتن به عنوان حالا وسیله نقلیه یا خونه دوم استفاده میکردن. برای همین هم بهشون اختیاریه دادن. گفتن که یه فکری بکنید، یا اینا رو بفروشید، مثلا این خونه رو بفروشید، برید یه جایی که مسکونیه رو بگیرید، یا در کل اینجا رو تخلیه بکنید. چند بار اخطار دادن، مارکس اهمیتی نداد، تا اینکه اخطار آخر، اون التیماتوم آخری که بهشون دادن، بهشون گفتن که تا 12 مارچ 2004 فرصت دارید که این خونه رو تخلیه کنید. جاناتن و اویو دیگه 7 سالشون شده بود. مادراشون دوباره اومدن دنبالشون. این بار مارکس گفت وقتی 8 سالشون شد بیایید ببریدشون. تا اینکه دور و نزدیک مادراشون متوجه شدن که آره 12 مارچ تاریخ روزیه که مارکس باید خونه رو تخلیه کنه. بعد فهمیده بودن که مارکس میخواد از فرزنو بره واشنگتن پیش خانواده خودش. یعنی در نتیجه خب خانواده و بچه‌های اون 2 نفر رو هم با خودش میبرد دیگه. برای همینم چند تا از اعضای فامیلشون رو جمع کردن، چون میترسیدن گفتن نکنه مارکس مثلا حرفمون رو حساب نکنه، گوش نده بهمون. فامیلا رو هم به عنوان واسطه با خودشون بردن. رسیدن در خونه مارکس، هی در زدن، مارکس در رو باز نکرد. تا اینکه دیگه خیلی عصبانی شدن. روبی و سفینا شروع کردن به داد و فریاد کردن که ما بچه‌هامون رو می‌خوایم، تو قول دادی بچه‌ها رو بیاری. ولی خب مارکس اصلا اهمیت نمیداد. دیگه اینقدر سر صدا بالا گرفت که همسایه‌ها ریختن بیرون. وقتی که دیدن که آره 2 تا زن با فامیلاشون اومدن دارن سر صدا میکنن، زنگ زدن به پلیس. چند تا افسر پلیس هم همون موقع اومدن. شروع کردن با مادرای جاناتن و اویو صحبت کردن که ببینن داستانشون چیه. اونا هم خیلی سریع، چون وقت زیاد نبود، تو نمیتونی بشینی زندگی نامت رو واسه افسرهای پلیس تعریف کنی، خیلی سریع گفتن که بچهای ما توی این خونه‌ن، اوضاع خطرناکه، یه مرد دیوونه توی این خونه است. در مورد پیمان خودکشی بهشون گفتن که این مرد داره خانواده رو به شکل یه فرقه داره میکنه، همچین پیمانی بسته شده. اگه یه وقت مثلا بچه‌هامون حتی بخوان فرار کنن یا هر اتفاقی بیفته، ممکنه که اتفاقای بدی واسهشون بیفته. مادرها ممکنه بچه‌هاشون رو بکشن. خلاصه خیلی سریع اینا رو واسه افسرهای پلیس تعریف کردن، ولی افسرهای پلیس حرفشون رو باور نکردن. موقعی که روبی و سفینا تازه اومده بودن در خونه مارکس، موقعی که هنوز پلیس نیومده بود، وقتی داشتن میگفتن ما بچه‌هامون رو می‌خوایم، مارکس نیومد بیرون. خیلی هم آروم بود، اصلا نه دادی زد نه چیزی. ولی زنای خانواده اومدن دم در، با روبی و سفینا درگیر شدن، بهشون فحش میدادن، بهشون گفتن هرزه، شیطان، شما به چه حقی میخواید بچه‌ها رو ببرید؟ خودتون قبول کردید که بچه‌ها پیش ارباب بمونه، یالا به ارباب سجده کنید. بعد الان که پلیس آمده بودن و این حرفا رو روبی و سفینا بهشون زدن که آره همچین داستانیه، دیگه همه همسایه‌ها داشتن فکر می‌کردن اینجا دیوونه خونه است، انگار اینا یه مش دیوونن، معلوم نبود داستانشون از چه قراره. پلیس هم که خب حرف این 2 نفر رو باور نکردن، ولی اون لحظه به این فکر کردن که خب به هر حال یه اتفاقی داره میفته، یه داستانی هست، یه نزاع خانوادگی. با خودشون فکر کردن که تمام این داستانا سر حضانته، یعنی الان مشکل حضانته، این 2 تا زن بچه‌هاشون رو میخوان. موقعی که روبی و سفینا به پلیسا گفتن که قضیه از این قراره، اونا هم باور نکردن. در زدن، مارکس اومد دم در. خیلی آروم بود، خیلی آروم. از طرف پلیس گفتن که آره این 2 تا خانم میگن بچه‌هاشون داخلن. مارکس هم گفت که آره جاناتن و اویو داخلن، من لباساشون رو تنشون کردم، اگه اجازه بدید برم داخل وسایلشون رو جمع کنم، بعدم ببوسمشون، ازشون خداحافظی کنم و بعدم بیارمشون دم در. افسرهای پلیس هم گفتن که خب باشه. مارکس رفت داخل، ولی در رو پشت سر خودش قفل کرد. به محض اینکه رسید توی خونه، حالا من اونجا نبودم ولی احساس میکنم هست مثلا خودمون با خانواده‌مون یه چیزهایی داریم بین خودمون، مثلا میخوایم بگیم فلانی صدا رو نشنوه، بدون اینکه حرفی بزنه، تو سکوت کل اعضای خانواده بجز 2 تا از مادرها رو توی یه اتاق جمع کرد. یعنی هیچ صدایی نیومد. کسایی که اونجا بودن میگن اصلا نشنیدیم که مثلا مارکس بگه بچه‌ها بیاید اینجا کارتون دارم. ظاهرا مثلا
با اشاره، با ایما اشاره بهشون گفته که بیاین توی اتاق، کارتون دارم. تمام مادرها بیرون اتاق مونده بودن. تنها مادری که، یعنی تنها فرد بزرگسالی که بجز مارکس البته توی اون اتاق بود، سابرینا بود. یعنی الان مارکس و سابرینا به اضافه بچهای کوچولو کوچولو و قد و نیم قد توی اون اتاق بودن. و خب مادرهایی که بیرون بودن میخواستن برن داخل، میخواستن ببینن که خب مارکس چی کار داره، ولی مارکس راهشون نداد. موقعی که دیگه خیلی طول کشید و روبی و سفینا متوجه شدن که یه اتفاقهایی توی سکوت داره تو خونه میفته، به پلیسا التماس میکردن، میگفتن تو رو خدای کاری بکنید، این مرد دیوونه است، الان یه کاری میکنه. همون موقع هم الیزابت پرید بیرون و حرفای روبی و سفینا رو تایید کرد. به پلیسا گفت که آره الان همه رو برده توی اتاق، معلوم نیست چی بشه، در ضمن مارکس اسلحه داره. که همون موقع افسرهای پلیس گفتن که خب قضیه حضانت که هیچی، الان قضیه گروگانگیریه. پس درخواست نیروی پشتیبانی کردن. تیم سوات، در واقع همون تیم ضربت، وارد عمل شدن. تیم ضربت معمولا واسه شرایط اینجوری مثل گروگانگیری وارد میشن، چون مثلا تک تیرانداز دارن، از دور نگاه میکنن، خیلی آروم و خیلی برنامه ریزی شده باید وارد عمل بشن. الان خونه کاملا تحت محاصره بود. اون افسرهای پلیس، تیم ضربت، همسایه ها، همه اون بیرون بودن، ولی حتی یک نفرم نرفت داخل، به خاطر اینکه همچنان اصرار داشتن که قضیه گروگانگیریه. زنای خانواده مارکس هم گفتن قضیه گروگانگیری نیست، الان یه اتفاقی میفته، این مرد الان یه کاری میکنه، ولی اونم گفتن که نه، ما باید برنامه‌ریزی شده وارد عمل بشیم. تا اینکه یهو صدای تیراندازی اومد و بعدش هم صدای یه جیغ زنونه که البته بعدها افسرهای پلیس ادعا کردن که ما هیچ صدای تیراندازی و هیچ صدای جیغ نشنیدیم، ولی خب تمام همسایه‌ها، روبی و سفینا و فک فامیلاشون که دم در بودن، به اضافه الیزابت و بقیه مادرهایی که بیرون اتاق مونده بودن، بعدها تایید کردن که همه این صداها رو شنیده بودن، ولی پلیس گفت که نه، ما اصلا همچین صدایی نشنیدیم. چند دقیقه بعد از تیراندازی و صدای جیغ زنونه، مارکس به سن 57 ساله، خیلی آروم و خونسرد، در حالی که غرق در خون بود، به حالت تسلیم از خونه اومد بیرون. هیچ مقاومتی نکرد، بهش دستبند زدن و با خودشون بردنش. البته مارکس انقدر درشت بود که مجبور شدن 3 دستبند بهش بزنن. با 3 دستبند تونستن دستگیرش بکنن. یکی از افسرهای پلیس رفت توی اتاق آخری و وحشتناکترین صحنه عمرش رو دید. 9 جسد روی هم همینطور تلمبار شده بودن. تمام اجساد به جز جسدی که روی همه قرار داشت بچه بودن. اون جسدی که روی همه بود جسد سابرینا بود. تمام بچه‌ها به اضافه خود سابرینا توی چشمشون تیر خورده بود. چندین ساعت زمان برد تا بالاخره تونستن حکم بگیرن تا بتونن خونه رو کامل بگردن، هم خونه و هم اتوبوس رو. در حالی که پلیس همچنان ادعا میکرد که صدای تیراندازی نشنیده، تمام فامیلا پلیس رو مقصر میدونستن، همسایه‌ها پلیس رو مقصر میدونستن و میگفتن اگر اونا زودتر رفته بودن داخل ممکن بود که این اتفاق هیچ وقت نیفته. موقعی که خونه رو گشتن، موقعی که اتوبوس رو گشتن، خب تونستن خیلی چیزا پیدا کنن، همون انجیل دستنویس، خیلی چیزهای دیگه، و در آخر متوجه شدن که توی این خانواده چه اتفاقهایی افتاده بوده توی تمام این سالها. فهمیدن که توی تمام این سالها توی این خانواده چند همسری رواج داشته، رابطه با محارم رواج داشته، و اینکه مارکس که الان در واقع زنده مونده بود از تمام زنهای خانواده‌اش، زنهای بزرگ خانواده‌اش بچه داشت. بالاخره ساعت 10:30 شب اجساد رو دونه دونه از خونه خارج کردن. بعضی از اجساد انقدر کوچولو بودن که افسرها توی بغلشون گرفته بودن و از خونه خارجشون میکردن. بعضی از بچه‌ها چند ماهه بودن. یکی از بچه‌ها 11 ماهش بود، یکیشون 13 ماهش بود. وقتی که مارکس دستگیر شد، خب تمام اعضای خانواده‌اش رو هم بردن که باهاشون به عنوان شاهد صحبت بکنن. خیلی عجیبه. خانواده مارکس انگار نصف شده بود از وسط. انگار بعضیا خیلی مارکس رو دوست داشتن و بعضیا هم نه. واقعیت‌ها رو میگفتن. بعضی از پسرها با وجود اینکه مارکس تقریبا بیرونشون کرده بود، بهشون گفته بود که با دخترها ارتباط نداشته باشید و اینا، ولی انقدر بدجور از مارکس دفاع میکردن که افسرهای پلیس قشنگ توی چشم پسرها میدیدن که انگار اینا شبیه این اعضاهای فرقه های افراطی هستن، اینه که خیلی به رهبرشون ایمان دارن و هر کاری هم مثلا طرف بکنه میگن که نه، کار درست رو انجام داده.
همش از پدرشون تعریف می‌کردن. یکی از پسرا میگفت که موقعی که پدرمو دیدم که دستبند توی دستشه خیلی ناامید شدم. پدر من پادشاه بود، پدر من ارباب بود. حقش نبود که به این وضعیت دچار بشه، حقش نبود که دستبند به دستش بزنن. از اون طرف بعضی از دخترها میگفتن که ما هیچ تجاوزی بهمون نشده. تمام این رابطه‌های جنسی که ما داشتیم، این باردار شدنامون همش دو طرفه بوده. ولی از اون طرف بعضی از دخترها میگفتن که نه، ما شستشوی مغزی شدیم، تجاوز بوده. مخصوصا روبی و سفینا که دیگه خب از این سنی به بعد فهمیدن و از خونه رفته بودن. کیانی دختر مارکس و روزا بچه خواهر الیزابت به پلیسا گفتن که آره اصلا تجاوزی در کار نبوده، ما یه خانواده خیلی خوشحال بودیم، ما فقط مذهبی بودیم، بیشتر از بقیه مذهبی بودیم، شاید همینمون یکم عجیب بوده. بعد در مورد سفینا و روبی گفتن که اینا حق نداشتن بچه‌ها رو ببرن، بچه‌ها رو دست ارباب سپرده بودن، حقی نداشتن که بخوان این بچه‌ها رو از اون خونه ببرن. خلاصه شرایط خیلی پیچیده بود، اصلا معلوم نبود کی راست میگه کی دروغ میگه، معلوم نبود اصلا کی چه نسبتی با این آدم داره. چون الان این چیزا رو من برای شما گفتم، اون لحظه خب افسر پلیس نمیدونستن کلا چی تو این خونه بوده. حالا فهمیده بودن زنایی با محارم و چند همسری داشتن، ولی اینکه کی بچه کیه، کی زن کیه رو نمیدونستن. ولی خب آزمایش دی ان ای جواب تمام سوالات رو داد و مشخص شد که مارکس وسن 18 تا بچه از 7 تا زن مختلف داره. درسته که گفتم نمیخوام اسما رو بگم که گیجتون بکنم، ولی خب الان میخوام اسامی قربانی‌ها رو بهتون بگم و نسبتشون با مارکس رو. خب قربانی اول که سابرینا دختر 25 ساله مارکس و الیزابت، مارشی پسر 18 ماهه سابرینا و مارکس، الیزابت دختر 17 ساله مارکس و الیزابت، یعنی هم که هم اسم مادرش بود، ایلابل 8 ساله و جوای 13 ماهه بچه‌های مشترک کیانی و مارکس، ایتن 4 ساله، سدونا 1 ساله بچه‌های روزا و مارکس، اویو 7 ساله پسر روبی و جانتن 7 ساله پسر سفینا. درسته که پیمان خودکشی اینجوری بود که هر مادر بچه‌های خودش رو بکشه، ولی مارکس تا جایی که تونسته بود بچه‌ها رو جمع کرد توی اتاق برد و حالا در رابطه با این موضوع جلوتر بیشتر براتون توضیح میدم. سابرینا هم بچه‌های خودش و هم بچه‌های بقیه خواهرها و دختر خاله‌هاش رو زده بود، کشته بود. حالا اسم قربانی‌ها رو که بهتون گفتم، اونایی که بهتون گفتم مثلا بچه مارکس و روزا، خب مثلا حالا روزا بچه خواهر الیزابت، ولی مثلا کیانی، سابرینا اینا دخترهای خود مارکس بودن و خب واضحه، لازم نیست بگم که بچه‌هایی که مارکس از اینا داشت هم بچه‌هاش بودن هم نوه‌هاش. بعد از کالبدشکافی مشخص شد که هیچ کدوم از قربانی‌ها موقعی که به قتل رسیدن مقاومتی نداشتن. از طرفی موقعی که زاویه دید رو بررسی کردن، زاویه‌ای که تیر به چشمشون خورده، خب اینجور به نظر می‌رسید که تک تک بچه‌ها رو یه نفر بهشون شلیک کرده. از زاویه‌ای که به چشم سابرینا تیراندازی شده بود، یعنی تقریبا میشه گفت 90%، شاید 99% این احتمال وجود داشت که سابرینا خودش به چشم خودش شلیک کرده. اینجور نبود که انگار یک نفر بهش شلیک کرده باشه. و خب مارکس همینو گفتش که من هیچ کاری نکردم. سابرینا اول به بچه‌ها شلیک کرد، بعدم خودش به خودش شلیک کرد. که خب اولش خیلی هم گفتن که نه تو دروغ میگی، تو خودت این کارو کردی، ولی رفته رفته خب همه این موضوع رو پذیرفتن، ولی باز هم هیچ فرقی نمی‌کرد. به هر حال حتی اگر سابرینا هم این کارو کرده که احتمالش هست شاید 99% که سابرینا این کارو کرده باشه، باز هم از تاثیر مارکس بوده که دست به همچین کاری زده. مردم به بازمانده ها خیلی کمک کردن، هم کمک های عاطفی هم کمک های مالی. حتی یه خبرنگار به اسم آلیشیا سوفیوس به کسایی که مونده بودن من جمله الیزابت و جیپسی کمک های زیادی کرد. این الیزابت و جیپسی و کیانی رو با خودش برد خونهش، چندین سال اینا باهاش زندگی میکردن. حتی یه کتاب هم در مورد این خانواده نوشت. موقعی که آلیشیا می‌خواست کتابشو بنویسه، خب خیلی از چیزهایی که دخترها بهش گفته بودن رو توی کتابش استفاده کرد، ولی باید داستان رو از یه زاویه دید دیگه هم بررسی می‌کرد. برای همین رفت با پسرهای مارکس هم صحبت کرد. حتی با اینکه چند سال گذشته بود، ولی همچنان پسرها وقتی که اسم مارکس میومد چششون برق می‌زد. همچنان از پدرشون به عنوان یه قهرمان یاد می‌کردن. و خب آلیشیا در این رابطه میگه که پسرهای مارکس منو یاد این آدمای افراطی میندازن، اینایی که طرفدار سرسخت و افراطی یه فرقه خاصن. اینجور نبود که فکر کنی عشق به پدرشون دارن. واقعا اینجور به نظر میرسید که مارکس رهبر فرقه بوده و اینا هم زیر دستاش بودن. روی اسلحه هیچ اثر انگشتی پیدا نکردن.
ولی خب دی ان ای سابرینا روش پیدا کردن، یعنی مثلا دی ان ای مارکس روش نبود. ولی خب نه روی دست سابرینا نه روی دست مارکس هیچ رد باروتی دیده نمیشد که خب این یه ذره عجیب هست. ولی به هر حال یکی از این دو نفر شلیک کرده، یا سابرینا شلیک کرده یا مارکس. مارکس هیچ جوره زیر بار نمیرفت که وکیل تسخیری بگیره، میگفت که نه من میخوام یه وکیل خیلی خوب و درجه یک بگیرم. ولی خب هیچ پول نداشت. هیچ کدوم از اعضای به جا مونده خانواده‌اش هم قبول نکردن که ازش حمایت کنن. حتی همون پسرا هم خب حاضر نبودن واسش وکیل بگیرن. تا اینکه بالاخره کوتاه اومد و یه وکیل تسخیری گرفت. خب دفاعیه‌شون هم همین بود که آره سابرینا خودش شلیک کرده. حتی هیئت منصفه انقدر از مارکس میترسیدن، انقدر از جرمی که اتفاق افتاده بود وحشت داشتن، اصلا از قیافه مارکس میترسیدن که خیلی هاشون انصراف دادن، گفتن که ما نمیخوایم روی این پرونده کار کنیم. ولی خب موقعی که دیگه هیئت منصفه تشکیل شد، موقعی که دیگه میخواستن رأی به گناهکار یا بیگناه بودن مارکس بدن، همشون گفتن که خب ما این فرضیه رو قبول داریم که سابرینا این کارو کرده، ولی با این حال مارکس گناهکاره. سابرینا اگر این کارو هم کرده تحت تاثیر مارکس بوده. جون 2005 آخرین دادگاه مارکس برگزار شد. حسابی لاغر شده بود. موهاش هم کوتاه کرده بود. آخه این چه مدل مویه. خلاصه خیلی تغییر کرده بود. همچنان زیر بار نمیرفت، همچنان میگفت که کاری نکرده. ولی خب یه چیزی رو باید در نظر گرفت. مارکس، حداقل من اینو میگم، مارکس اون پیمان خودکشی رو بس به خاطر اینکه میدونست یه روزی گیر میفته. واقعا از ته دل فرقه را ننداخته بود، اینکه واقعا باور داشته باشه به فرقش. یک عمر هر کاری دوست داشت کرد، این کار انجام داد که اگر همچین روزی رسید بتونه قصر در بره. ولی خب فکرش رو هم نمی‌کرد که به این راحتی ها نباشه. در آخر مارکس به 9 فقره قتل عمد، 14 فقره تجاوز و 7 فقره آزار جنسی به دخترهای زیر سن قانونی متهم و به اعدام محکوم شد. سال 2019 هم حکمش از اعدام به حبس ابد تغییر کرد. مارکس همچنان زنده است و توی زندانه. و یه چیزی که خیلی واقعا عجیبه اینه که هیچ وقت مارکس ابراز پشیمونی نکرد. هیچ وقت، حتی با وجود اینکه الان خیلی سال گذشته، هیچ وقت از هیچ کدوم از کارهایی که کرده ابراز پشیمونی نکرد. تحلیل این پرونده مثل همیشه به عهده شماست، ولی خیلی برای من ناراحت کننده بود اینکه یک سری آدم ناخواسته وارد یه داستانی بشن، ناخواسته شستشوی مغزی بشن، ناخواسته یک عمر جوری زندگی کنن که اشتباهه. هر جور حساب کنی اشتباهه، ولی خب از دید خودشون توی اون چارچوبی که هستن و زندانیان فکر میکنن که نه، این سبک زندگی همون سبک زندگیه که درسته. شاید خیلی همون اینجور باشیم، شاید خیلی همون توی شهر خودمون، توی استان، توی کشور خودمون در واقع داریم توی یک زندانی زندگی میکنیم که فکر میکنیم زندگی همینه، ولی شاید اینجور هم نباشه. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر باشه و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.